हेलो दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अदनान सरदार। हमारा चैनल लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और मज़ीद अच्छी वीडियोस के लिए बेल बटन को प्रेस कीजिए। शुक्रिया। بزن توش بزن بخوابون بخوابید بیاروش بزن دیگه اصلا ببر مغازه رو اون الان میخوابه اونو فقط باید بخوابونی جونش در میاد ای تو که فیلم میگیری یه جوری بزنه زیرت اون الان جونش در میاد جلو نرو همین جلو نرو بذار جونش در بیاد بذار جونش در بیاد جونش داره در میاد بذار جونش در بیاد